یکی از چیزهایی که بر خطیب و واعظ لازم باشه رو مراعات بکنه تعیین موضوع. چنین نیست که هر کسی که عالم باشه او حتما واعظه، او حتما سخنرانه و او حتما گوینده توانایه. نه، در عین مطالعه نکات را که لازم میدانه به خاطر بیان شرح ای کلمات و ای جملات و آیات و احادیث و آثار او را جمع آوری بکنه، زیرا شاید گوینده به خطای خود پی نبره، اما شنونده که پیشتر اسم آنها را ذکر کردیم و اوصاف آنها را بردیم میدانه که در کجا خطا رفت، در کجا خطا نرفت.